حکایت راز عجیب خاتون ثروتمند بغدادی و مرد زباله فروش و دعای عجیبش در کنار خونه کعبه. حکایتی از داستان‌های 1001 شب. از جمله حکایات عجیب دوران‌های قدیم اینه که روزی در ایام حج، همونطور که مردمان زیادی از قبایل و طوایف در حال طواف خونه خدا بودند، ناگهان مردی رو دیدند که به پرده‌های خونه کعبه آویزان شده و بلند بلند دعا میکنه و زاری میکنه و میگه: ای پروردگار جهانیان، ازت درخواست میکنم که اون زن زیبا دوباره از شوهرش عصبانی بشه تا اینکه بار دیگه با او همبستر بشم. در این لحظه حاجیان که در حال طواف بودند و این حرفای مرد رو شنیدن، از شدت عصبانیت اونو گرفتند و اول حسابی گوشمالش دادن که این چه حرفیه میزنی. بعد هم اون رو پیش حاکم شهر بردند و گفتند این مرد رو در مکان مقدس خونه خدا پیدا کردیم در حالی که چنین و چنان میگفت و چنین درخواست بیشرمانه ای رو هم بلند بلند از خدا میکرد. حاکمشم فوراً فرمان کشتنش رو داد. اما اون مرد گفت ای جناب حاکم، شما رو به خدا قسم میدم که اول داستان و حرفای منو گوش بدین، بعد از اون هر چی خواستین با من انجام بدین. حاکمم گفت باشه، بگو بدونم چی میخوای بگی. مرد شروع به تعریف کرد و گفت ای حاکم عزیز، شغل من بارکشی کود حیوانی برای کشاورزیه. یعنی اینکه مدفوع حیوانات مثل گاو و گوسفند و مرغ و خروس و غیره رو از زیر حیوانات جمع میکنم و بار الاغم میکنم و بعد اونها رو در زمینی میریزم تا خشک بشند و برای زمین های کشاورزی کود درست شه. در واقع به نوعی زباله فروش هستم و معمولا هم تمام بدنم و الاغم بوی نامطبوعی داره. از غذای روزگار روزی از روزها که بار زیادی از همین مطبوع حیوانات رو بار الاغم کرده بودم و میرفتم، یهو دیدم که همه مردم دارن با شتاب و عجله به اطراف فرار میکنند و پنهان میشن. یه نفر به من گفت هی مرد، فوراً داخل کوچه ای شو تا کشته نشی. گفتم چرا؟ مگه چی شده؟ آخه چرا مردم دارن اینطور فرار میکنن؟ گفتن زن یکی از بزرگان داره از این کوچه رد میشه. خدمتکاراش هم مردم رو از سر راه دور میکنن. هر کسی هم که جلوی دستشون باشه کتک میزنن و میرن. ترسی هم ندارن از اینکه کسی کشته بشه. منم ترسیدم و سر الاغم و برگردوندم و داخل یه کوچه شدم که سر راه نباشم و همینطور منتظر بودم که این جماعت رد بشند و برن. پنهانی به تماشا ایستاده بودم و میدیدم که خادمان اون جماعت هر کدومشون یه چوب در دست دارن. 30 تا زن هم هستن که دارن میاند و یک زنم ما در میان اونها مشخص بود که از همشون برتره و بر دیگر زنان ریاست داره. خیلی هم زیبا بود و لباسای گرانبهایی به تن داشت. این جماعت به سر کوچه‌ای که من در اون بودم رسیدن، اما یهو اونجا ایستادن و اون زن زیبا لحظه‌ای به چپ و راست نگاه کرد و بو کشید. بعدم یکی از خدمتکاران مردش رو صدا زد و یه چیزی توی گوش اون گفت و بعد من دیدم که اون خدمتکار داره به سمت من میاد. اون اومد و دست منو گرفت. مردمی که توی اون کوچه بودند همه از ترس به خودشون لرزیدن و اون خدمتکار هم منو با خودش کشید و برد. بعد هم تنابی به دستم بستند و همینطور منو میکشیدن و من اصلا نمیدونستم که چرا با من دارن این کارو میکنن. من چه خطایی مرتکب شدم؟ عده‌ای از مردم عادی هم به دنبالمون افتاده بودند و میگفتن این مرد زباله جمع کن و بارکشه. برای چی دستاشو بستید و میبرید؟ بهش رحم کنید تا خدا بهتون رحم کنه، آزادش کنید. ولی گوش اونها بدهکار نبود و منو میکشیدند و میبردن. در اون لحظه با خودم گفتم اینا منو نگرفتن مگر به علت اون بوی بدی که از من و بارم به مشام اون خاتون زیبا رسیده. حتما از اون بو رنجیده. شاید هم این خاتون باردار بوده و از این بوی ناخوش بهش یک ضرری رسیده و حالا اینا منو مقصر میدونند و میخوان که منو مجازات کنن.
البته من چیزی نگفتم و تسلیمشون بودم و با ترس و نگرانی تمام به دنبالشون میرفتم، چون دیگه چاره دیگه ای هم نداشتم، زورم هم که بهشون نمیرسید. تا اینکه بالاخره به در بزرگی رسیدیم و داخل خونه ای شدیم بزرگ و زیبا. تا حالا همچین خونه ای به عمرم ندیده بودم. اونقدر زیبا بود که اصلا من نمیتونم چطوری توصیفش کنم. زنها هر کدوم به اتاق و غرفه‌های خودشون رفتن و منم همونطور با دست بسته کنار خدمتکارهای مرد قوی هیکل اون خانم بودم و با خودم میگفتم که توی این خونه اینقدر منو کتک میزنن که خواهم مرد و هیچ کیم نمیفهمه چه بلایی به سرم اومده. اما با کمال تعجب دیدم که اونها منو به حمام تمیزی که توی همون خونه بود بردن و دستامو باز کردند و 3 نفر هم پهلوم نشستند و به من گفتم که این لباسهای کهنه و کثیف و موگندو رو از تن در بیار. منم لباسامو در آوردم و نشستم. یکی از اونها شروع کرد به شستن سرم، یکی پاهامو میشست و یکی هم تنمو لیف میزد، تا اینکه بالاخره منو حسابی تر و تمیز کردن. بعد هم بخچه ای آوردن پر از لباسهای زیبا و گرانبها جلوم گذاشتند و گفتن که اینا رو بپوش. من گفتم به خدا قسم من اصلا بلد نیستم اینا رو چطوری تنم کنم. اونا به من خندیدن ولی خودشون اومدند و لباسا رو به تنم کردن. بعد هم شیشه ای از گلاب آوردن و منو با بوی گلاب معطر کردند و بعد هم به یه اتاق زیبایی بردن که هوش از سرم رفت، چون تا حالا اون همه تمیزی و زیبایی و بوی خوش ندیده بودم. در وسط اتاق هم زن خیلی زیبایی بر تختی نشسته بود و کنیزک‌های زیبایی هم در اطرافش بودن و چون منو دید از جلوی پام بلند شد و منو دعوت کرد که به نزدیکش برم. و وقتی که نزدیکش شدم اجازه نشستن داد و منم کنارش نشستم. کنیزا برامون غذا آوردند، انواع غذاها و نوشیدنیها که من به عمرم اون همه غذاهای خوشمزه ندیده بودم. من به اندازه‌ای که سیر بشم خوردم. خودشم خورد و سفره رو جمع کردند و آفتاب لگن آوردن و دستامونو شستیم و میوه های رنگین آوردند و شرابم آوردن. ساز و آواز شروع کردن. کنیزک های زیبا می رقصیدند و جامای شراب رو پی در پی پر می کردند و به دست من می دادند. نغمه های نشاط‌انگیز می سرودند تا اینکه دیگه من مست شدم. و اون خاتونم نشسته بود ولی من فکر میکردم که دارم اصلا خواب میبینم. بعد اون خاتون به یکی از اون کنیزها اشاره کرد تا در یکی از اتاقها رخت خوابی آماده کنه و بعد هم دست منو گرفت و به اون خوابگاه برد و تا صبح در آغوش یکدیگر خوابیدیم و هر وقت که اونو به سینه میکشیدم رایحه بهشتی به مشامم میخورد و فکر میکردم که توی بهشت هستم. وقتی که صبح شد از من پرسید کجا زندگی میکنی؟ منم گفتم فلان محله، که خب محله فقیر نشینی بود. اون وقت اون به من گفت پس برو خونت، ولی یه دستمال گرانبها هم به من داد که توش چیزی گذاشته بود و اونو گره زده بود. من دستمال رو گرفتم و اونقدر اون گرانبها بود که با خودم گفتم الان میبرم میفروشمش و با پولش برای خودم نهار میخورم. با همین افکار به خونه رفتم و دستمال رو باز کردم و با کمال تعجب دیدم که 50 دینار طلا در اون هست. همه اونا رو زیر خاک پنهان کردم و همینطور متعجب نشستم در کار خودم. متحیر بودم که این اتفاقات چی بود؟ برای چی برای من افتاد؟ و همینطور تو فکر بودم تا اینکه عصر شد و دیدم کنیزکی به در خونه من اومد و گفت که خاتون تو رو کار داره، زود حاضر شو و با من بیا. منم با اون رفتم و وارد همون خونه که دیروزی شدیم و اون شب هم به کیفیت شب قبل بر من گذشت. یعنی که خوردنی و نوشیدنی خوردیم و نوشیدیم، بعد هم با هم خوابیدیم و باز چون صبح شد دستمال دیگه‌ای که در اون هم 50 دینار طلای دیگه بود به من داد و منو به خونه خودم فرستاد و منم اونا را زیر خاک پنهان کردم. نشون به اون نشون که تا 8 روز وضع به همین صورت بود.
یعنی که من هنگام عصر به خونه اون زن زیبا می رفتم و صبح بیرون می اومدم و 50 دینار زر هم به من میداد. و اما شب هشتم که پهلوی اون خوابیده بودم، ناگهان کنیزکی دوان دوان اومد و به هم گفت پاشو پاشو به بالای بام برو و مخفی شو. منم بلند شدم و رفتم و همونطور اونجا نشسته بودم که دیدم صدای حرف زدن عده‌ای آدم و صدای سوم اسبان از توی کوچه بلند شد. نگاهی به کوچه انداختم و دیدم که جوان زیبارویی سوار بر اسبه و سمت چپ و راستشم غلامان و در حال اومدن به همون خونه هستند. اونا اومدند و وارد حیات خونه شدند. خاتون هم در ایوان خانه نشسته بود و اخم کرده بود و هیچ حرفی هم نمیزد. اون جوون هم اومد و دست خاتون رو بوسید، ولی خاتون هیچ حرفی نزد و همچنان اخم کرده نشسته بود. اون جوون شروع به عذرخواهی کردن کرد و اونقدر در این کار استمرار کرد و وعده های بالا بالا به خاتون داد که خاتون به سخن در اومد و باهاش آشتی کرد و اون شب رو هم در کنار همون جوون خوابید. منم بالای همون پشت بوم موندم تا صبح شد. صبح دیدم که اون جوون زیبا از خونه بیرون رفت و بعد از اون بود که خاتون پیش من اومد و گفت این مرد جوون رو که به خونه من اومد دیدی؟ گفتم بله دیدم. گفت اون شوهر منه و حالا واسه تعریف میکنم که چه اتفاقی بین من و او افتاده. و اونم اینه که روزی من و او توی حیاط نشسته بودیم که اون ناگهان از پهلوی من بلند شد و بیرون رفت. مدت طولانی گذشت و اون نیومد. با خودم گفتم پاشم برم ببینم کجا رفت. همینطور این ور گشتم اون ور گشتم تا رسیدم به آشپزخونه و دیدم که اون با یکی از کنیزکان آشپزخونه هماغوش شده. دنیا در نظرم تیره و تار شد و همون لحظه قسم خوردم که با کثیف‌ترین و پست‌ترین مردی که پیدا کردم هماغوش بشم. و اون روزی که از اون کوچه رد می شدم و بوی تو رو شنیدم و دیدم، دونستم همون شخصی هستی که من به دنبالش بودم. اون روز 4 روز بود که دنبال چنین کسی می گشتم که تو رو پیدا کردم و برنامم رو به اجرا در آوردم و حالا هم از قسم خودم خلاص شدم و دیگه به تو نیازی ندارم. برو دنبال کار و زندگی خودت. ولی اگر روزی همسر من باز با کنیزکان آشپزخونه هماغوش بشه، من با تو دوباره هماغوش و همبستر میشم. و من چون این حرفا رو شنیدم خیلی ناراحت شدم و گریه کردم، ولی چاره نبود. از اون خونه بیرون اومدم و اون 400 دینار طلا رو که در اون 8 روز اندوخته بودم برداشتم و به این مکان شریف اومدم و از خدا خواستم که شوهر اون زن ماه رو یه بار دیگه به سمت اون کنیزک آشپز بره، شاید که من هم بار دیگه بتونم با اون زن زیبا هماغوش و همبستر بشم. و چون اون حاکم شهر این داستان و حکایت رو شنید، اون مرد رو رها کرد و به اون حاجیان هم گفت شما هم برید و در حقش دعا کنید که اون معذوره. شاید که دعاش برآورده بشه و به آرزوش برسه. دوستان این هم داستان عجیبی از کتاب 1001 شب. امید که از اون لذت و بهره کافی برده باشید. ممنون میشیم که از نظرات ارزشمند شما در قسمت کامنت ها بهره ببریم. در پناه نور و عشق الهی باشید.